سلام به دلای مهربونتون، امیدوارم که پر از آرامش و حال خوب باشین. ندا هستم با یکی دیگه از برنامه‌های بیوتی فیس در خدمت شما عزیزان. قراره که تو این برنامه با همدیگه اگه که روی پوست صورتمون لکه های قهوه‌ای که روی کل صورتمون ممکنه به وجود بیاد به خاطر عوامل مختلف، بیایم اینا رو با همدیگه بررسی کنیم، براش ماسک خونگی درست کنیم و مثل همیشه چند تا تکنیک ماساژ دست قبلش انجام بدیم تا بتونیم این لکه ها رو کاملا از بین ببریم. باید بدونیم که این لکه‌های قهوه‌ای در واقع چی هستش که روی پوست صورتمون به وجود میاد و بعضی وقت‌ها هم ممکنه که روی بدنمون، کتفمون یا روی پشت دستامون و نقاط مختلف بدنمون این لکه‌ها به وجود میان در واقع، اما خب روی پوست صورتمون ممکنه بیشتر باشن و خب در واقع به وجود اومدن این لکه‌ها عوامل مختلفی داره. اما این لکه‌ها اصلا چرا به وجود میان روی پوست صورت ما؟ این لکه‌ها از جنس ملانین هستن. حالا ملانین چی؟ همین رنگدونه هایی که پوست صورت ما رو، چشممون رو و موی سرمون رو رنگ میبخشه بهش میگن ملانین. وقتی که بیش از حد ممکن این رنگدونه ها یه جا ازدحام پیدا بکنن، در واقع این لکه های قهوه‌ای اونجا ظاهر میشن، میتونن توی نقاط مختلف صورت شما این لکه ها باشن. حالا خب چه عواملی میتونه این در واقع لکه‌های قهوه‌ای رو به وجود بیاره؟ وقتی که ما در معرض نور خورشید قرار بگیریم یا وقتی که آفتاب میگیریم، در واقع یکی از دلایلی هستش که ممکنه این لکه‌ها خیلی روی صورتمون به وجود بیاد به خاطر مصرف بعضی از داروها، یا خب میتونه جای زخمی باشه که بعداً این زخم ترمیم بشه و خوب بشه اما جاش روی صورتمون بمونه. به هر حال نگران نباشین، اگه که این لک ها روی هر قسمتی از پوست صورتتون در واقع ظاهر شده هیچ مشکلی نداره، با هم دیگه با چند تا تکنیک ماساژ و ماسک خونگی و البته با استمرار این کار میتونیم این لک ها رو کامل از بین ببریم. طبق روال همیشه من یه مختصر تیپای پوستی رو خدمت شما عزیزان توضیح میدم. ما سه دسته تیپ پوستی داریم در واقع: پوستهای خشک، پوستهای چرب و پوستهای مختلط و ترکیبی. اگه شما تیپ پوستی خودتون رو بهتر بشناسین، میتونین که هر عارضه‌ای که روی پوستتون به وجود بیاد و به راحتی از بین ببرین. اگه که تو دسته تیپ پوستی خشک باشین، دائما پوستتون دچار یک خشکی هستش، مخصوصا زمانی که در واقع حمام میکنین و وقتی که از حمام میایین، یه حالت کشیدگی روی پوست صورتتون خیلی احساس میکنین که اگه که این حالت رو خیلی دارین، مطمئن باشین که شما توی تیپ پوستی خشک هستین. اگه که دائما پوستتون دچار چربی هستش و هر چقدر که مراقبت و نکات در واقع پوست رو انجام میدین، پوستتون رو شستشو میدین، اما باز هم یه لایه چربی روی قسمت بینیتون، گونه هاتون وجود داره، شما قطعا توی تیپ پوستی چرب قرار گرفتین و خب میتونین مطمئن باشین که تیپ پوستی شما چربه. و اگه خب نه حالت خیلی کشیدگی پوستتون داره و نه اون چربی روی پوستتون میبینین، تیپ پوستی مختلط و ترکیبی پوست شما هستش و خب بهترین حالت برای یک پوست هست، اما باز هم مشکلی نداره. همیشه خدمتتون میگم تو هر تیپ پوستی که ما قرار داریم میتونیم با انجام دادن نکات زیبایی تو اون تیپ پوستیمون بهترین باشیم. الان وقتش رسیده که برای ماسک خونگی که قراره با هم دیگه ترکیب کنیم و از شر این لکه‌های قهوه‌ای روی پوستمون در واقع خلاص بشیم، بدونیم که این چه موادی هستش که باید با هم دیگه ترکیب بشه تا اون ماسک خونگی بشه و ما بتونیم این لکه‌ها رو از بین ببریم. ما به سه تا ماده خیلی قابل دسترس هم هستش، تو خونه هممون هم هستش، نیاز داریم: روغن بادوم تلخ، روغن بادوم شیرین و لیمو.
این سه تا ماده رو با هم دیگه ترکیب میکنیم. من خدمتتون میگم که به چه مقدار باید این مواد با هم دیگه ترکیب بشه در واقع تا بتونیم یه ماسک خونگی خیلی سلامت درست کنیم و روی پوست صورتمون بذاریم. راجب خواص روغن بادوم تلخ و شیرین خدمتتون من بگم، جفتشون چون روغن بادوم هستن، حالا درسته که تلخ و شیرین هستن، اما به واسطه اون زینکی که داخل این روغن قرار داره در واقع، دقیقاً زینک کارش اینه که بیاد و بافت‌هایی که توی پوست ما حالت اون رنگدونه‌هایی که خدمتتون گفتم ملانین بیش از حد اندازه روی پوستمون تجمع پیدا می‌کنن و اون لک‌های قهوه‌ای رو روی هر نقطه‌ای از صورتمون می‌تونن به وجود بیارن و کاملاً می‌تونه از بین ببره. لیمو هم که تو تمامی برنامه خدمتتون گفتم بمب ویتامین سیه، فوق‌العاده ویتامین‌های مختلف دیگه ای هم داره، ولی خب بیشترین ویتامینی که داره ویتامین C هستش و باعث میشه که پوست صورتمون اگه که توی ماسک خونگی در واقع ترکیب بشه، باعث بشه که پوست ما روشن‌تر و اون سلول‌های مرده پوستمون بیاد دوباره بازسازی بشه. خب پس از ترکیب این سه تا ماده با هم دیگه ما یه ماسکی داریم که در واقع خواصش هم کامل شناختیم با هم دیگه، باعث میشن که این سه تا ماده وقتی با هم ترکیب بشن کاملا اون لک هایی که ما رو نگران کرده و روی نقاط مختلف صورتمون در واقع به وجود اومده خیلی راحت میتونیم از بین ببریمشون. حالا وقت این رسیده که بریم این مواد رو با همدیگه ترکیب کنیم و ماسک خونگیمون رو درست کنیم، اما فقط قبلش حتما دستاتون رو تمیز بشورین، صورتتون هم تمیز بشورین، برگردین منم دستامو تمیز بشورم، بریم تکنیک های ماساژ رو انجام بدیم، جریان خون رو توی صورتمون بالا ببریم که وقتی اون ماسک رو میذاریم خیلی صورتمون در واقع وقتی که جریان خونش بالا باشه این مواد مغذی رو بیشتر دریافت کنه، خب و زودتر این لک ها از بین بره. خب من برگشتم، دستامو تمیز شستم، مطمئنم شما عزیزانم این کارو کردین. با هم دیگه بریم که اولین تکنیک ماساژ دست رو انجام بدیم. خدمتتونم گفتم قبل از ماسک خونگی اگه که این کارو انجام بدیم باعث میشین که جریان خون توی صورتتون بیشتر بالا بره و خب در واقع خیلی جواب بهتری میگیرین از اون ماسک خونگی. خب اومدیم اولین تکنیک ماساژ رو انجام بدیم. برای انجام دادن این تکنیک کافیه که دستاتونو به این صورت نگه دارین و از قسمت پایین چونتون به سمت بالا کشش ایجاد کنیم، با هم دیگه انجامش بدیم. کامل کناره بینیتونم فشار بیاد. از پایین به سمت بالا حتما انجام بدین، ببینین که چقدر حس خوبی دارین و اینکه خودتون چقدر میتونین پوست صورتتون رو ماساژ بدین. این اولین تکنیک بود. اینو به مدت این ماساژ رو در واقع به مدت 1 دقیقه و 3 بار تو طول روز انجامش بدین.
بریم سراغ دومی تکنیک ماساژ برای قسمت پیشونی هستش. ما تمامی قسمت‌های صورت رو ماساژ میدیم که جریان خون بالا بره و وقتی ماسک رو روی کل صورتمون گذاشتیم تاثیر بیشتری ببینیم. برای انجام دادن دومی تکنیک کافیه که شستاتون رو کنار گوشه ابروتون بذارین و به وسیله این دوتا انگشتتون شروع کنین از وسط ابروهاتون یک کشش به سمت بغل بدین. با من انجامش بدین. این ماساژم به مدت 1 دقیقه تو طول روز انجامش بدیم. بریم سراغ سومین تکنیک ماساژ. برای انجام دادن این تکنیک کافیه که صورتتون رو از دو طرف کشش ایجاد کنین، دو تا دستاتون رو بذارین کنار در واقع صورتتون و شروع کنین به کشش. موقعی که این کار رو انجام میدین حتما چشماتون رو ببندین و اینکه این کشش رو به مدت 10 ثانیه نگه دارین و 10 بار تکرارش کنین. با هم انجامش بدین. دست کنار صورت، چشماتون رو ببندین و یک کشش رو 10 ثانیه نگه دارین. با من انجامش بدیم ببینین که چقدر حس خوبی دارین. یک بار دیگه با هم انجامش بدیم. دست کنار صورت، چشم بسته و کشش. این ماساژ هم 10 بار تو طول روز تکرارش کنیم. بریم سراغ تکنیک بعدی برای قسمت چونمون. برای انجام دادن این تکنیکم یه دستمون رو ثابت نگه میداریم و با یه دستمون یه طرف در واقع چونمون رو ماساژ میدیم و بعد این سمت صورت رو نگه میداریم و در قسمت روبروی صورتمون ماساژ رو انجام میدیم. به این صورت که دستتون رو بذارین کنار چونتون و این دستتون رو به این حالت شروع کنین به کشش. کامل بکشین از قسمت چونه به سمت استخون کنار گوشتون. با این دستتون ثابت نگه دارین پوستتون رو. دستمون رو عوض کنیم. این قسمت صورت هم انجام بدیم. دست ثابت و با این دستمون شروع کنیم به کشش. کامل ماساژ بدین، انجام بدین و ببینین که چقدر حس خوبی دارین. این تکنیک هم تو هر طرف صورتتون 10 بار انجامش بدین. بریم آخرین تکنیک ماساژ رو انجام بدیم. فقط قسمت قبقبمون و زیر چونمون مونده که جای خیلی مهمی هم هست تو صورت و این که خیلی هم راحت هستش ماساژش. از دوتا شستتون کمک بگیریم بذارین زیر چونتون و به همین راحتی شروع کنیم به کشش زیر قبقبتون. دست جمع و بعد باز. با من انجام بدیم. کامل بکشین، کشش رو ایجاد کنین تا عضلات صورتتون تقویت بشه. و اینکه این ماساژ برای قسمت قبقبم خیلی خوبه که باعث بشه که دچار افتادگی نشه. این تکنیک هم 10 بار انجامش بدین.
ها تکنیک های ماساژ رو با هم دیگه انجام دادیم. الان کلا توی صورتمون جریان خون بالا رفته، توی نواحی مختلف صورتمون ماساژ رو انجام دادیم و الان صورتمون کاملا آماده این هستش که مواد رو با هم ترکیب کنیم و روی صورتمون بذاریم. بریم که مواد رو با هم دیگه ترکیب کنیم. اومدیم که مواد رو با هم دیگه ترکیب کنیم. خدمتتون گفتم نیاز داریم به روغن بادوم تلخ و شیرین و لیمو. بهتره که لیمومون تازه باشه، اما خب اگه بازم تو دسترستون نبود هیچ مشکلی نداره، میتونین از آب لیمو استفاده کنین. ولی خب هرچی خدمتتون گفتم مواد طبیعی تر باشه خب قطعاً بهتره. حالا چه مقدار از مواد استفاده کنیم؟ یک قاشق پر روغن بادوم تلخ، یک قاشق پر روغن بادوم شیرین، دقیقا به یک اندازه. کامل با هم دیگه ترکیب کنی و لیمو رو که خدمتتون گفتم تازه باشه بهتره. من همینجا آبشو بگیرم لیمو رو. لیمو رو به اندازه نصف قاشق کافیه اینم به ترکیبمون اضافه میکنیم. کامل مواد رو با هم دیگه ترکیب میکنیم که لیمو به خورد این دوتا روغن بره و وقتی که ترکیبتون به این شکل شد آماده است ماسکمون. بریم که با این ماسک تمام لکای صورتمون رو از بین ببریم. مواد با هم دیگه ترکیب کردیم، اومدیم بذاریمش روی پوستمون. برای گذاشتن روی پوستمون شما زحمت بکشین که دستمال کاغذی که توی خونه دارین اگه که دولا هستش به این صورت از همدیگه جداش کنین و یه لایه نازک کنین، یا اگه تو دسترستون از این ماسکای آماده دارین از اونا تهیه کنین. اما خب یه موقع تو دسترستون از اون ماسکا نیستش و میخواین که خب این مواد روی صورتتون بذارین، لازم هم نیستش که برین حتما هزینه کنین و از اون ماسکا بگیرین. کافیه که یه دستمال کاغذی و یه لایه نازکشو بردارین و بذارین روی پوستتون. حالا خدمتتون میگم، پس یه لایه نازکو بردارین، برش های کوچیک یه ذره از مواد رو روی پوستتون بزنی و این لایه های کوچیکی که درست میکنید رو بذارین روی صورتتون و بعد دوباره مواد رو روی این دستمال کاغذی بزنی و کل پوستتون رو پر کنید از مواد. من کل صورتم رو الان با این مواد پر میکنم.
خب همونجور که میبینین کل مواد گذاشتم روی صورتم و با دستمال کاغذی که داشتیم راحت تونستیم ماسک ورقه‌ای درست کنیم و نیازی نیست که بریم بیرون حتما تهیه کنیم. و اینکه وقتی که تموم شد اگه که از مواد موند که میمونه 100% دوباره بیاین روی این دستمال کاغذیتون و از این مواد خیلی آروم این کار رو البته انجام بدین که دستمال کاغذی رو کنده نشن. بقیه مواد رو حتما زیر چونتون یادتون نره و از بقیه موادتون اگه که باز زدین کل صورتتون رو اضافه موند هیچ موقع مواد رو دور نرزین و پشت دستاتون هم حتما از این مواد بزنین، چون واقعا این مواد مفیده همجوری که برای پوست صورتتون عالیه برای پوست پشت دستتون هم در واقع مثل یک کرم عمل میکنه. حتما این کار رو انجام بدین. سوالی که همیشه در مورد مدت زمان ماسک روی صورت هستش، ماسکا رو حدوداً بین 20 دقیقه تا نیم ساعت روی صورتمون باید نگهش داریم. بسته به تحمل شما عزیزان بهتره که 20 دقیقه رو حتما روی صورتتون نگه داریم و اجازه بدین که این مواد مغذی که در واقع با هم دیگه ترکیب کردیم و دیدین پوستتون از این مواد تغذیه بتونه بشه تو اون تایمی که در واقع میدین، چون اگه کمتر از این تایم باشه مثلا فرصتی نمیمونه که این مواد بخواد جذب پوستتون بشه. پس تایم ماسک بین 20 تا نیم ساعت هستش، اما کمتر از اون اصلا ماسک از روی صورتتون بر ندارید. خب الان تقریبا حدود 20 دقیقه است که من این ماسک رو روی صورتم گذاشتم، برم که ماسک رو برش دارم و اینکه بیام خدمتتون ببینین که پوستم چقدر تغییر میکنه. یه نکته مهم در مورد ماسکای ورقه‌ای که از بیرون تهیه میکنیم، چه این دستمال کاغذی که خودمون ماسک ورقه‌ای کردیم و روی صورتمون گذاشتیم، همیشه یادتون باشه که ماسک رو از پایین به سمت بالا برش دارین. هم ماسک موقع ماسک برداشتن در واقع هم کرم زدن هیچ موقع از قسمت بالا به سمت پایین این کارو انجام ندین، چون باعث میشه که سلولای پوستتون تخریب بشه. من برگشتم، مواد از روی پوستم پاک کردم. نمیدونین که چقدر حس خوبی داره. حتما بهتون توصیه میکنم اگه اون لکهای قهوه‌ای روی پوستتون دارین حتما امتحان بکنین این ماسکو و حتما اون ماساژایی که خدمتتون آموزش دادم، و چون با هم دیگه اگه که شما به صورت روتین تو هفته دو بارم این کارو انجام داده باشین، حتی اگه مشغله خیلی زیادی هم داشته باشین، توی پایان یک ماه حتما شما تغییر رو میبینین و کلا این لکهای قهوه‌ای از روی پوست صورتتون از بین میره. خب به انتهای این برنامه رسیدیم. امیدوارم که این برنامه رو هم دوست داشته باشین و اینکه این تکنیکا رو انجام بدین، ماسکر رو درست کنین، روی صورتتون بذارین و دیگه هیچ لک و آرزه‌ای روی پوستتون باقی نمونه. امیدوارم که همیشه پر از حس آرامش و سلامتی باشین. خدا نگهدار.